درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 4مین برنامه از مجموعه و رشته گفتار امشاسپندان با پدر عمر. میریم پیش پدر عمر تا بشنویم ادامه داستان رو. عمر جان درود بر شما. با درود و آفرین به روان و فروهر همه آزاد زنان و بزرگمردانی که بر هزارهای تاریخ سنگی بر سنگ گذاشتند و کاخ ورجاوند بنیاد فرهنگ ایران را آسمانسا فراز آفریدند. و با درود و آفرین بر جوانان دانشپژوهی که خواهان دانستنند و درود بر تو افشین بسیار گرامی که میزبان من هستی در این رشته گفتارها. در گفتارهای پیشین 3 امشاسپند که اهورامزدا و وهومن و اشا هستند را شناختیم. اکنون می رویم به سراغ امشاسپندان دیگر. 4مین امشاسپند در گروه امشاسپندان 7گانه خشتروری، در پهلوی خشتریور، بگاه شهرور و در پارسی امروز شهریور نام دارد. خشتروری امروز شده است شهریور. این واژه که از ریشه خشی به چم توانمندی برآمده، نزدیک به 55 بار در گاتها در سرودهای اشوزرتشت ورجاوند به کار رفته است. اوستاشناسان آن را شهریاری دلخواه، شهریاری آرمانی، توانایی مینوی، آرمانشهر، نیروی خواست و کوشش، خویشتن‌داری و چیرگی بر خویشتن، فرمانروایی اندیشه، توانمندی آدمی، نیروی سروری و نیروی هماهنگی دانستند. من هم به نوبه خود آن را نیروی فرمانروایی بر خویشتن می‌دانم. هر کسی شهریار گفتار و کردار و اندیشه خود است. این فروزه به هر یک از چمهایی که گفتیم دانسته بشود، این فروزه یعنی این پرتو خداوندی، به هر یک از این چمها یا آرش‌هایی که گفته شد دانسته بشود، نشان دهنده نیروی سازندگی و نوشوندگی و پیشبرندگی است، نه نیروی ویرانگر و تباه کننده. از دیدگاه روانشناسی نشان دهنده منش والا و بزرگواری است، نه دژمنشی و کینه ورزی. و این نشان دهنده آن است که اهورامزدا همچنان که داریوش بزرگ در سنگ‌نبشته خود یاد می‌کند، می‌گوید خدای بزرگی است اهورامزدا که این زمین آفرید، که آن آسمان آفرید، که مردم آفرید و شادی را برای مردم آفرید. پس کار اهورامزدا پدید آوردن هستی و شادی پراکنی است و نیروی او جز در کار سازندگی و گسترش روزافزون هستی به کار نمی رود. نکته دیگر این که واژه شهر و چم آبادی بزرگ که دارای سراسامان شهریگری باشد یا به چم کشور از همین క్షత్ర برخاسته است. در اوستا به چم شهریاری و فرمانروایی است. ولی نکته بسیار نازکی در اینجا هست. نکته این است که క్షత్ర در بیشترین بخش‌های اوستا با فروزه وهو بریخت وهو క్షత్ర می آید، نه به تنها. به این نشان می دهد که آماج از وهو క్షత్ర پادشاهی یا فرمانروایی نیست، شهریاری و فرمانروایی نیک است. نه هر گونه شهریاری، نه هر گونه پادشاهی، نه هر گونه فرمانروایی، بلکه پادشاهی و فرمانروایی نیک، وهو క్షత్ర. برای نمونه کسانی مانند کیکاووس در شاهنامه و کیگشتاسپ و افراسیاب و در تاریخ کسانی مانند سلطان محمود غزنوی، آقا محمد خان قاجار و دیگر فرمانروایان آن خاندان ایرانسوز
و روح الله خمینی و سید علی خامنه ای همه پادشاه یا فرمانروا بودند ولی پادشاهان و فرمانروایان نیکسرشت نبودند. به سخن دیگر کشترا بودند ولی وهو کشترا نبودند. در گاتها سخن از آن گونه شهریاری است که مردم جهان آن را از روی بینش و دانش و فرهنگ و هنر خیش برگزینند و بنیاد بگذارند و بگردانند. برای همین هم آن را خشتروائیریا یا شهریاری برگزیدنی گفته است. پیوند اندیشه و کردار در گاتهای زرتشت در همه جا به روشنی دیده می شود. آنچه در اندیشه می گذرد تا زمانی که به کردار در نیامده نیک و بدش شناخته نیست. هنگامی که به کردار در آمد آنگاه شایان ستایش یا سزاوار نکوهش می شود. آنچه را که زرتشت می ستاید و بیش از 50 بار در سروده های خود در گاتها از آن یاد می کند وهو کشترا یا نیروی فرمانروایی نیک است، نه خود کشترا، نه فرمانروایی. خامنه ای هم فرمان می راند. کشترا هست ولی دیوی است. این گونه فرمانروایی اهریمنی است، اهورایی نیست. در اوستای نو نماد توانمندی و فر و شکوه پادشاهی اهورامزداست. خداوند جان و خرد بر کران تا کران هستی سروری دارد. سرپرستی توپالها یا فلزات بر روی زمین خویشکاری اوست. در اوستا کاری به زرتشت ندارد. این رو از همینجا بگویم که گمان میکنم در یکی دو گفتار پیشین هم گفتم که آنچه را که در اوستا میخوانیم همه را نباید با آموزه های زرتشت برابر و این همان شد. در برخی از اوستا سخنانی آمده که به هیچ روی برابری ندارند با آموزه های زرتشت. این را در جای خود اگر زندگی بر جا باشند با هم برخواهیم رسید. خشتریور یا شهریور پاسدار فر و پیروزی شهریاران دادگر و یاور بینوایان و دستگیر مستمندان است. او را مینوی مهربانی و جوانمردی هم گفتند. شهریور در باشمار مزدائی 6مین ماه از سال خورشیدی و 4مین روز از هر ماه شهریور و روز 4 شهریور ماه جشن شهریورگان است. در فرهنگ جشنساز ایرانی و بر پایه یک آیین دیرپا هرگاه که نام روز و نام ماه با هم برابر می افتاد به خجستگی این پدیده یا این همانی جشنی بزرگ آراسته می شد با به ستایش آفریده های نیک اهورامزدا برخیزیم. در پی بهانه‌ای بودم دستاویزی که جشنی بسازم، شادی کنم. چرا؟ تا همه آفریدگان باید که در شادی بایستند. این آماج آفریدگار بوده است از آفرینش هستی. شادی بن زندگی است. خب شهریور همراه با بهمن و اردیبهشت، خواهش میکنم این نکته را به یاد داشته باشید. این سه یعنی شهریور، اردیبهشت و بهمن یا خشتروائیریا، وهو کشترا و وهومن و اشا گروه سگانی امشاسپندان نرینه را می سازند. هر سه از جنس نر هستند، از جنس مردانه هستند و هر سه نماد پدر خدایی اهورامزدا. از خدا سرشت نرینه دارد. آری. چرا؟ چون این سه پرتو، سه فروزه از فروزه های خداوندی که خشتریور یا شهریور و بهمن و اردیبهشت هستند، هر سه سرشت مردانه دارند. اگر خود خدا
سرشت مردانه نمی داشت، این پرتوهای سگانه نمی توانستند که سرشت مردانه داشته باشند. پس این سه نمایشگر یا نشان دهنده نماد پدر خدایی اهورامزدا هستند. پنجمین امشاسپند در گروه هفتگانه امشاسپندان سپندارمز نام دارد. این نام در گرامینامه اوستا بریخته سپنتا آرمایتی، در پهلوی سپندارمت و در پارسی امروز سپندارمز و اسفند شده است. سپنتا آرمایتی یک نامواژه دو بحری است. بحر نخست آن سپنتا به چم افزاینده، ستودنی، برجاوند یا مقدس. بحر دوم آرمایتی به چم آرامش، هماهنگی، مهربانی، درست اندیشی، ترازمنشی، مهر به هستی، مهرجانی، فروتنی، خرد ستوده و آرامش آمده است. بسیاری از اوستاشناسان هر یکی از این چمها را برای سپندارمز آوردند. این آن آرامش معنوی و مادی است که در پرتو خرد و اندیشه نیک و راستی و درستی به دست آید. آن آرامش درون، آن ترازمنشی، مهر به هستی، مهر به جهان، به گیتی، همه اندامهای گیتی. چکیده آموزش های زرتشت این است که آنچه که از 17 سرود زرتشت در میابیم، اگر بخواهیم همه را در هم بفشاریم و در یک چند واژه بگوییم، اگر ما به گونه پیگیر از وهومن یعنی اندیشه نیک برخوردار گردیم و از راه وهوخ شطرا به کردار نیک درآوریم، یعنی اندیشه نیک را به کردار نیک درآوریم، آنگاه می توانیم با آرامشی روز افسون گامه‌های فراپویی را در راستای رسایی و جاودانگی بپیماییم. آرمایتی پیایند فرمانروایی عشا یا اردیبهشت بر جهان هستی است. یعنی هنگامی که این هنجار آفرینش، سامان هستی درست چیره باشد بر همه اندامهای هستی، آرامش و شادمانی است. این امشاسپند بانو سپندارمز در جهان معنوی نماد دوستداری و بردباری و فروتنی اهورامزدا و در جهان استومند نگاهبان زمین و پاکی و باروری و سرسبزی آن است. او مانند ایزدبانو اردویسار آناهیتا دختر اهورامزداست، ولی این دختر بودن اهورامزدا را در اوستا خواهیم دید، نه در سرودهای زرتشت. در سرودهای زرتشت تنها یک فروزه است از فروزه های هستی بخش، ولی در اوستا برای که اون را گرامی بدارند گفتند که دختر اهورامزداست. و ایزدبانوان آبان یا اردویسار آناهیتا و ایزدبانو دین همون وجدان باشه و اشعی که ایزدبانوی دارایی و توانمندی و فزونی است، از یاران و همکاران او و ترومیتی دیو ناخشنودی و خیره سری و یکی از دیوان بزرگ دشمن اوست. پس دشمن هم دارد و باید هم که داشته باشد. چرا که اگر همستار نداشته باشد، اگر هماورد نداشته باشد، به تنهایی نمیتواند در کالبد هستی جا بگیرد، نمیشود، چون بینش ایرانی بینش دوگونی است. در سرودهای اشو زرتشت ورجاون از سپنتا آرمایتی یا ارمایتی همانند پرورش دهنده آفریدگان یاد می شود. به دستیاری اوست که مردم فزونی و دارایی می یابد. مزدا اهورا او را آفریده است تا رمه ها را مرغزارهای سرسبز بخشد. ببینید چه اندازه این نگرش زیباست.
همه چیز در راستای نوشوندگی و بهی، هیچ نشان از خشم و کینه و هتیارگی نیست. در اوستای نو او دارنده 10,000 داروی درمان بخش است. نام او سپندارمز در بیشترین بخش‌های وندیداد برابر زمین آمده است. سپندارمز همراه با خرداد و امرداد گروه سگانی امشاسپند بانوان را می‌سازند و هر سه نماد مادر خدایی اهورامزدا هستند. گفتیم که ببینید بهمن، بهمن یا بهمن، عشا یا اردیبهشت و شتریور یا شهریور هر سه سرشت مردانه دارند و نماد پدر خدایی اهورامزدا و در اینجا سپندارمز و خرداد و امرداد هر سه امشاسپند مادینه با سرشت زنانه و نماد مادر خدایی اهورامزدا در برابری و همسری. در سالشمار مزدایی 12مین ماه سال خورشیدی و 5مین روز از ماه اسفند نام دارد و روز 5 اسفند از ماه اسفند جشن اسفندگان است. اسفندگان یا سپندارمزگان یا جشن مژدگیران، این هم یکی دیگر از نامهای اوست، یکی از خجسته ترین شادروزهای ایرانی است. در سال 1341 که من برای انجام کارهایی رفته بودم به دسفول، همان سال شادروان استاد ابراهیم پورداوود از دولت آن روز ایران خواست که روز 5 اسفند یا همون جشن اسفندگان را در ارجگذاری به کار پرستاران روز پرستار نام بگذارد. پیشنهاد از سوی دولت شاهنشاهی آن روزگار پذیرفته شد و در گاه شمار آیینی ایران به خجستگی جا گرفت و تا هنگام روی کار آمدن دستگاه فرمانروایی ملایان یا فرمانروایی اسلامی همه ساله در این روز آیین‌های بسیار ویژه در گرامی داشته پرستاران و سپاس و ستایش از کار و کوشش آنها برگزار میشد. پس از روی کار آمدن آخوندها این جشن نیز از میان برداشته شد، مانند همه دیگر شادروزهای ایرانی. در روز سپندارمز، همون جشن سپندارمزگان، پوشیدن رخت نو و کاشتن درخت را نیک می‌دانند. سینه زنی نمی‌کنند، غمه زنی نمی‌کنند، می‌روند جامه‌های سپید و شادی بخش می‌پوشند و درخت می‌کنند. در خرد اوستا 2 فرگرد به نام سیروزه داریم که یکی سیروزه کوچک و دیگری سیروزه بزرگ نام دارد. سیروزه به ویژه در روز سیوم، در واپسین روز شهریور و در واپسین روز اسفند خوانده می شود. در اینجا در پی پیشگفتار کوتاهی که درود ویژه به دادار آفریدگار و ایزدان است میخوانیم و اینها را میخوانم برای شما که آشنایی بیشتری داشته باشید با اندیشه های نیاکان خود. ببینید جهان را چگونه نگاه میکردن، چگونه میدیدن. هیچ نشانی از خشم و کینه و قهر و خون ریختن و ترس از خشم الله و اینها در کار نیست. سپاس دارم از حرمه است، کش فراز آفرید تو سپندار مز مینوی افزای افسونی بخش و با کمال اندیشه، کت گیتی زمین نیک آفریده پربار پربرابار و یاری دهنده است و مردم گیتی چه پاک و چه دروند بر آن زندگی کنند. یعنی هم هر دو گروه پاکان و ناپاکان بر روی این زمین زندگی کنند. زمین نماد همان سپندارمز است. از بلندترین کوه و پربارترین درخت گرفته تا پرآبترین رود و پهناورترین دریای پرآب
و خیزاب ها و گونه های فراوان دد و دام، چه باشندگان سپنتا مینوعی و چه باشندگان گناه مینوعی، بر زمین فراز روند. یعنی چه ددان چه دام، همه گونه زیستمندان بر روی این زمین مهربان هستی پیدا می‌کنند. در بهار همه جور روییدنی برای پرورش جنبندگان بر زمین رویت. مردم در تو خانمان کنند، رو به زمین ایستاده است. ببینید ایرانی، پدر تو، مادر تو روی به زمین، روی به قبله نه ایستاده است، رو به قبله تازیان نه ایستاده است، روی به زمین ایستاده است. زمین را نیایش میکند، از زمین سپاس میگذارد. میگوید مردم در تو خانمان کنند. ای زمین، تو چه خوب هستی، چه زیبا هستی. این همه دارایی، این همه فروتنی، این همه دارایی بروبار، درختها در تو میرویند، زیستمندان بر روی تو زندگی میکنند و مردم در تو خانمان کنند و سرما و گرما در پناه بمانند و دزدان و خرفستران نیز، یعنی حشرات نیز جای گیرند. بد و خوب، نیک و بد، همه بر روی تو ای زمین مهربان، ای مادر، بر تو جای میگیرند. چه زیباست این ستایش زمین. چرا نباید همیهنانم، چرا نباید هر روز، هر بامداد، هر نیمروز، هر شامگاه، هر نیمه شب اگر از خواب برخاستیم زمین را عرض بگذاریم. پر بهره اند زیستمندان از یاری تو. افشین جان از یاد نبریم که داریم درباره امشاسپند بانوس پندارمز گفتگو میکنیم. این امشاسپند که گفتیم کیست؟ این است، زمین. زیستمندان از یاری تو و پر آسایشند. از یاری تو زیستمندان پر آسایشند و از بهره های فزاینده ای که هرمزد فراز آفرید بر تو سپندارمز. یعنی همه اون چیزی که در تو هست، از مهر، از فروتنی، از این همه منش نیک، همه اینها را اهورامزدا به تو داده است، به تو به ما میبخشد. آنچه را که از جانور، آب و رستنی، بهان و بهدینان در زمینند، همه به یاری هرمزد و دهش پروردگار و تو سپندارمز افسونی بخش است. یعنی تو همه نیکی ها را روز به روز می افزایی. این یکی از نیایش ها است که نیاکان فرمند من و تو و ما می ایستادن بر روی زمین و روی به زمین، زمین را نیایش می کردن، زمین را می ستودن، آب را، آتش را، هوا را، آسمان را، ماه را، خورشید را، پرتو خورشید را می ستودن. به جای امامان تازی، به جای این امامزاده آن امامزاده، به جای دشمن ستایی، میرفتن به سراغ این داده های نیک گیتی. در جای دیگری از همین بخش باز میخوانیم اسپندارمز، یعنی همان زمین، سپندارمز یا ماه اسفند که نام این سپندارمز، یک نام این امشاسپند بانوس، اسپندارمز افزونی بخش نیک کامل اندیشه را می صداییم و سپارش شده همانند مادر که به فرزند نیکزاد خود نیک چشمی کند. همان گونه که زمین به گیتی سودمند است، سپندارمز نیز به مینو و گیتی هر دو سودمند و بزرگ سود است. پس دانستیم که این امشاسپند بانو سپندارمز بزرگ سود است، سود بسیار بسیار دارد برای همه زیستمندان، برای همه باشندگان روی زمین. در همین جا بایستی می‌دانم که نگاهی هم داشته باشیم به روز دلدادگان یا جشن والنتاین. اگرچه اندکی از امشاسپندان دور خواهیم افتاد، ولی به باور من دور نخواهیم بود، چرا که در همین زمینه میخواهم تلنگری بزنم به شما جوانان خوب میهنم. حافظ شیرین سخن ما میگوید
سالها دل طلب جام جم از ما می کرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. گوهری که از صدف کون و مکان بیرون است، طلب از گمشدگان لب دریا می کرد. مردمی که بنیادگذاران کلانترین و خجسته ترین فرهنگ جهانی هستند، کاسه گدایی در دست می روند، از دیگران گدایی می کنند فرهنگ آنها. در همین راستا چند سالی است که زنان و مردان به ویژه جوانان خوب ایرانی با ارمغان گل و شیرینی به همسران و دلبران خود در روز دلدادگان، یعنی روز والنتاین 14 فوریه، آیینی را برگزار می‌کنند که نه بیخوبان آن را به درستی می‌شناسند و نه به یاد می‌آورند که نیاکان فرمندشان چون این شاد روز خجسته ای را با درون مایه‌ای بسیار پربارتر برای آنها برنهادند. درباره والنتاین داستان‌های بسیار گوناگون در میان است که بیشتر آنها نیز در روز 14 فوریه رخ دادند. شناخته‌ترین آنها داستان کشیش نیکسرشتی به نام والنتاین است که در سده 3 زایشی در شهر روم می‌زیسته است. در آن هنگام همزمان با روی کار آمدن شاهنشاهی ساسانی در ایران، امپراتور کلودیوس گوتیکوس که به نام کلودیوس دوم شناخته می شود، بر آن سرزمین فرمان می‌راند. کلودیوس چنین می‌پنداشت که داشتن همسر و فرزند از نیروی سربازان و رزمندگان در میدان رزم می‌کاهد. چرا؟ برای اینکه سرباز به جای اینکه در اندیشه پیروزی بر دشمن باشد، شبانه روز در اندیشه همسر و فرزندان خود است. پس آنچه که مایه شکست یک ارتش بزرگ را فراهم می‌آورد نیروی برتر هماورد نیست، اندیشه زن و بچه است، خانواده است که سرباز خودی را از اندیشه پیروزی در رزم باز می‌دارد. از این رو سربازان را از زناشویی و داشتن خانواده باز داشت. فرمان داد که هیچ رزمنده‌ای نباید همسر داشته باشد، همسر برگزیند، نباید دل به یک زن ببند. کشیش والنتاین با گذشته از جان خود این فرمان نابخردانه را بها نداد و پنهان از دیده ها آیین زناشویی را میان سربازان دلبران آنها برگزار کرد. کلودیوس امپراتور از کار والنتاین و سرکشی او در برابر فرمان شاهانه آگاه شد، او را به زندان افکند و پس از چندی فرمود که جانش را بگیرد. در آن هنگام دختر زندانبان دچار یک بیماری بدخیم بود. کشیش والنتاین دختر زندانبان را از چنگال آن بیماری رهانید و شب پیش از کشته شدن یادداشت کوتاهی برای دختر نوشت و نام خود را در پای آن یادداشت چنین دستینه کرد: والنتاین تو. والنتاین را نخستین جان باخته راه دلدادگی می‌دارد. زنان و شوهران و پسران و دخترانی که دل در گرو مهر یکدیگر دارند در روز 14 فوریه، روز کشته شدن والنتاین، به یکدیگر گل و شیرینی و عروسک به نشان زناشویی و داشتن فرزند پیشکش می‌کنند. گرامی داشته چنین روزی همیهنانم نه تنها شایان نکوهش نیست، من با آن سرستیز ندارم، بلکه نشان گونه‌ای همبستگی جهانی در ارج نهادن به بنیاد خانواده پذیر و شادی بخش میان زن و مرد است. ولی این گونه همبستگی های جهانی نباید جوانان ایرانی را از داشتن سرمایه های بزرگ فرهنگ خودی باز بدارد. نباید به دستاویز والنتاین از اسفندگان چشم پوشید. نباید سپندار مزگان را زیر پای والنتاین انداخت و سر برید تا قربانی کرد. در داستان والنتاین سخن از جنگیدن و خون ریختن و
به بند کشیدن و کشتن و بر دلدادگان ستم ورزیدن است. ولی در داستان سپندار مزگان سخن از مهر و دوستی و آرامش و هماهنگی و مهربانی و نیک اندیشی و فروتنی و ترازمنشی و دلدادگی است. هیچ سخن از کشتن و جنگ و خون ریختن در میان نیست. داستان والنتاین در سده سوم زایشی رخ داده است، پیرامون 1700-1800 سال پیش، کمی کمتر یا بیشتر. ولی ایده مهرورزی در سپندار مزگان دست کم 2000 سال پیش از آنکه کشیش والنتاین از مادر داده بشود در کران تا کران ایران شهر شناخته شده بود. یعنی یک آیین است دست کم 2000 سال پیش از والنتاین. به سخن دیگر 2000 سال پیش از آنکه مردی به نام والنتاین به پایگاه کشیشی برسد و آن کار نیک را انجام بدهد، مردان ایران به همسرانشان گل و شیرینی ارمغان می‌دادند و با گرمترین بوسه های سرشار از مهر و دلدادگی سپاسشان را به جای می‌آوردند. هم سپاس زمین را که مادر بود، هم سپاس فرزندان همسران خود را و هم سپاس دختران خود را، و همسران زنان به شوهران خود همین گونه گل و شیرینی ارمغان می‌دادند، همراه با بوسه های گرم و جانانه، بوسه های عاشقانه. جا دارد که دختران و پسران و خوب این سرزمین فرهنگخیز تاریخی این گونه گوهرهای گرانبهای نیاکان خود را بشناسند و آنها را گردن‌آویز خود کنند. خب پس این امشاسپند رو هم شناختیم. امشاسپند سپندار مزگ بود، زمین. ششمین امشاسپند در گروه هفتگانه امشاسپندان خرداد نام دارد. خرداد در اوستا اوروتات و پهلوی خرداد باته یا خرداد به چم رسایی و کمال. در سرودهای اشو زرتشت برجاوند یکی از فروزه های مزدا اهورا و در اوستای نو نام یکی از امشاسپندان و نماد رسایی آفریدگار است، یعنی نماد کمال خداوندی، که با امشاسپند بانو سپندارمز و امشاسپند بانو امرداد گروه سگانه امشاسپند بانوان را پدید بیاورد. گروهی که نمایشگر سرشت مادر خدایی اهورامزدا به شما می‌رود. نام این امشاسپند بانو همواره با نام امشاسپند بانو امرداد همراه می‌شود، همیشه با هم و نگاهبانی آب و جهان استومند خویشکاری بزرگ اوست. چهارمین یشت از یشت‌های 21 گانه اوستا ویژه ستایش و نیایش خرداد و سومین ماه سال و ششمین روز هر ماه به نام اوست و روز ششم خرداد جشن خردادگان است. به یاد دارید که در داستان فریدون هم در خرداد روز فریدون به نبرد با ضحاک رفت. خرداد و امرداد در آموزش‌های زرتشت واپسین گامه‌های فراپویی و رسایی به شمار می‌روند. نخستین گامه چنانچه دیدیم وهومن، اندیشه نیک بود. در گامه دوم وهومن بریخت وهوخشترا یا کردار نیک در می‌آید. از اینجا به گامه ارمیتی، آرامش روز افسون میرسیم و با عشا که هنجار هستی است هماهنگ و همگام میشویم. هماهنگی با عشا ما را به واپسین گامه‌های رسایی یا کمال که خرداد و امرداد هستند میرساند و به ما جاودانگی میبخشد، چنانچه به زرتشت و کوروش و فردوسی که سرداران بزرگ و درفشداران فرهنگ ایران هستند جاودانگی و نامیرندگی بخشید.
ما هم می توانیم به این گامه نامیرندگی برسیم. هر یک از شما می توانید به گامه رسایی و نامیرندگی برسید که هرگز دست زورآور مرگ به دامن شما نرسد، همان گونه که دست زورآور مرگ هرگز به دامن زرتشت نرسید، به دامن کوروش نرسید، به دامن فردوسی نرسید. فردوسی اگر خود هم بخواهد بمیرد نمیتواند بمیرد، زندگی جاوید است. کوروش زندگی جاوید است. زرتشت زندگی جاوید است. چرا؟ چون به کمال رسید، از راه خرداد رسید به امرداد، نامیرنده شد. شما هم می توانید با کار و کوشش در پرتو خرد و اندیشه نیک و با فروزه های میهن پرستی به این گامه برسید. نگهبانی و پاسداری از آبها به دست خرداد سپرده شده است. همین امشاسپند خرداد. سومین ماه از هر سال خورشیدی و روز ششم هر ماه به نام اوست. روز ششم از ماه خرداد جشن خردادگان است. جشن بسیار بسیار فرخنده است. امیدوارم هر سال شما فرزندان خوب ایران این جشن ها رو بیاموزید و به کار بگیرید، این جشن ها رو زنده کنید. روز ششم در ماه خرداد جشن خردادگان است. ایزد تشتر یا تیر و ایزد باد و ایزد فروردین از همکاران نزدیک خرداد به شمار می‌آیند. روز ششم خرداد چنانچه گفتم در ماه خرداد را از یاد نبرید که جشن بزرگی است. هروتاد یا خرداد همراه با سپندارمز اسفند، سپندارمز یا اسفند و امرداد، این سه گروه سگانی امشاسپند بانوان را پدید بیاورند. یک بار دیگر: خرداد، امرداد، سپندارمز یا اسفند، این هر سه با هم گروه سگانی امشاسپند بانوان را پدید بیاورند که نماد مادر خدایی اهورامزدا هستند، نمایانگر سرشت، اینکه خدا سرشت زنانه هم دارد، همان گونه که سرشت مردانه دارد. در هستی شناسی ایرانی همان گونه که بهمن و اردیبهشت و شهریور نماد پدر خدایی اهورامزدا. در اساطیر ایران به کوشش جاویدنام مهرداد بهار می‌خوانیم هرمزد را در آفرینش مادری و پدری آفریدگان است. ببینید در هیچ دینی چنین نیامده است. در همه دین‌های ابراهیمی الله یا یهوه سرشت مردانه دارد تا مردان بر زنان سروری داشته باشند، زن را خوار بشمارد. در اینجا هرمزد را در آفرینش مادری و پدری آفریدگان است، زیرا هنگامی که آفریدگان را به مینوعی پرورد آن مادری بود و هنگامی که ایشان را در کالبد گیتی آفرید آن پدری بود. پس اهورامزدا یا خدا هم پدر من است و هم مادر من، هم سرشت مادرانه دارد هم پدرانه. امشاسپند خرداد که یکی از نمادهای مادر خدایی اهورامزداست همواره در کنار امشاسپند بانو امرداد دیده می شود. او نگهبان و پاسدار آبهای روی زمین است و روز ششم هر ماه به نام او و روز ششم خرداد ماه همان گونه که گفتم جشن خردادگان است. ایزد تشتر، ایزد باران، و ایزد وایو، ایزد باد، ایزد فروردین هم از همکاران نزدیک او هستند. چهارمین یشت از یشت‌های 21گانه اوستا ویژه ستایش و نیایش امشاسپند بانو خرداد است. با هم نگاهی داشته باشیم. اهورامزدا به سپندمان زرتشت گفت: من یاری، برستگاری و رامش و بهروزی خرداد را برای مردمان اشون بیافریدم. خدا میگوید من این همه را آفریدم برای مردم اشون. اشون یعنی راستکار، مردمی که پشت میکنن به دروغ و زشتکاری. اشون
کسی که در میان امشاسپندان او را بستاید، بدان ماند که امشاسپند بهمن، اردیبهشت و شهریور و سپندارمز و خرداد و امرداد را ستوده است. یعنی اگر خرداد ستوده بشود انگاری که همه دیگر امشاسپندان ستوده شدند. گل سوسن ویژه امشاسپند خرداد است. در جشن خردادگان گل سوسن را نباید از یاد برد. هنگامی که این جشن را برگزار میکنید به یاد داشته باشید که گل سوسن را هم بر میز خود بگذارید یا بر سینه خود بزنید یا به دوستان ارمغان کنید. از دلنشین ترین آیین‌های جشن خردادگان یکی آن است که خانواده ها همراه با دوستان و خویشاوندان به سرچشمه ها یا کنار رودها و رودبارها می روند، همراه با نیایش و سپاسگزاری از داده های هستی تن را با آبهای پاکیزه می شویند و سرودهای ویژه ستایش برای امشاسپند خرداد سر می دهند و روز را تا شامگاه با سرخوشی به شب می رسانند. در این روز تا جایی که در توان مالی خانواده باشد باید جامه‌های نو پوشید. فرهیختگان ایرانی کندن و لاروبی چاه‌ها، کانالکشی و پاکیزه کردن آبراه‌ها، زهکشی، کندن کاریز و پاسداری از آببندها و سدها و بازسازی سرچشمه‌ها را در خردادگان سپارش کردند. جشن خردادگان یادآور این نکته است که پایداری زیستمندان و رویش و گیاهان وابسته به آب و خاک است. پس باید همه دانش و توانش آنچه را که داریم در پاسداری از این داده های اهورایی بکوشیم. در بندهش که یکی از گرامی ترین نامه های پهلوی است درباره امشاسپند خرداد میخوانیم: خرداد سرور سالها و ماهها و روزهاست. از این روی است که او سرور همه است. آبها دارایی این جهانی او هستند. مردمی که این گونه اندیشه داشته باشند آیا در خشکاندن رودها میکوشند؟ آیا بلایی که امروز بر سر میهن ما آمد اگر این اندیشه‌ها روایی می داشتند در میان مردم ایران آیا دریاچه ارومیه می خشکید؟ هارون می خشکید؟ هامون می خشکید؟ این همه دریاچه ها و تالاب ها و رودها می خشکیدن؟ نمی خشکیدن. ولی در دام و دریقا همیهنانم که ما دور افتادیم از این سرچشمه های فرهنگ جهانساز و جهان آرای نیاکان ما. هستی، زایش و بالش و پرورش همه باشندگان گیتی از آب اوست، از آب است، آبی که از آن خرداد است، نه ماه خرداد. اشتباه نکنیم، سپندارمز یا ببخشید امشاسپند خرداد. این امشاسپند بانو پاسدار این آب هاست و زمین را نیز آبادانی از اوست. نیک زیستن به سبب خرداد است. یعنی اگر ما بر روی زمین زندگانی نیک داشته باشیم چرا نیک است؟ به سبب خرداد است. آن کس که آب را آرامش بخشد، نه آن کس که آب را بیازارد. آن کس که آب را آرامش بخشد یا بیازارد خرداد از او آسوده یا آزرده بود. او همکار تیر و باد و فروردین است. هرگز نمیتوان از خواندن اینها سیر شد، دریقا که زمان بسیار اندک است و با شتاب میگذرد. ایزد تشتر، ایزد باران و باد و فروهر پرهیزگاران همکاران خرداد و دیوان گرسنگی و تشنگی و خشکسالی مانند سیدعلی خامنه‌ای و سران سپاه لنگین دامن اسلامی و گروه خنگ و دبنگ وزیران چاکر و پست و فرومایه و بوزینگان بالا رونده که خود را نمایندگان مردم در ستورگاه اسلامی مینامند، همه اینها از هماوردان
و دشمنان امشاسپند خرداد هستند. ما باید دوست و دشمن رو بشناسیم. آنهایی که در ستایش آب و خاک میکوشند اینها ایرانی‌اند. آنهایی که چه در ستورگاه اسلامی، چه در سپاه پاسداران، چه در بسیج، چه در دولت، چه در بیت رهبری، در تباه کردن آب و هوا و خاک و همه زیست بوم ایران میکوشند، آنها از دیوانند، اهریمنند. دینشان اهریمنی است، اللهشان خود اهریمن است، اندیشه هاشان دیوی است، کشتن و خون ریختن. هیچ هنری از آنها بر نمی آید، هیچ ندارند. این خیشکاری بایسته ما فرزندان دلیر ایران است که به پا خیزیم و دست این تبهکاران را از نیابوم اهورایی پاک خود پاک کنیم. خرداد نماد رسایی یا کمال و بالش و افزایش آدمی است. پیروزی از خرداد آدمی را به جاودانگی و بیمرگی و به امرداد میرساند. هنگامی که ما پیروی میکنیم از خرداد به گامی پیروزی میرسیم و این پیروزی برآمده از دشت‌های این امشاسپند بانو ما را به چنین گامی میرساند. اهورامزدا از سرچشمه بخشایندگی خیش این فروزه را به پاس امشاسپند هروتات یا خرداد با آفریدگان خود بخشید تا هر پدیده ای بتواند در یک تکاپوی جهانی در راستای فراپویی خود را به گامی رسایی یا کمال برساند. هفتمین امشاسپند. افشین جان زمان داریم هنوز یا جان؟ بسیار خوب، پس می توانیم این هفتمین امشاسپند را هم بگوییم که در گروه هفتگانه امشاسپندان امرداد است. امرداد در اوستا امراتاتا، در پهلوی امرداد یا امردات باته و در پارسی امرداد به شم جاودانگی، بیمرگی، گزند ناپذیری، نامیرایی، رستگاری و جاودانگی است. این نام از دو بحر ساخته شده. بحر نخست آن همون گونه که پیشتر هم گفتم نشان نایی است، مانند نه، بدونه. یعنی بدونه. بی. و بحر دوم مرداد به چم مردنی، همان است که در واژه‌های مرد و مردم و مردمان هم دیده میشه و همه جا به چم مردن است. همکرد این دو بحر می شود نامیرنده. چرا؟ مرداد یعنی مردنی که ما امروز به نادرست این ماه را میگوییم مرداد. نباید گفت مرداد. مرداد نامیرنده، همیشه زنده، گزند ناپذیر، نافرسودنی، همیشه زنده و بالنده. همینجا بایسته یادآوری می‌دارم که هستی شناسی ایرانی همواره بر دو بن استوار بوده است. همون گونه که بارها اشاره کردم، مانند بالا، پایین، چپ و گرم، نیک و بد، شایست و ناشایست و جز اینها. در گستری این هستی شناسی بود که از دو جنس نرینه و مادینه یکی را زن نام دادن که بن زندگی است و آن دیگری را مرد که بن مردن است. ز مادر همه مرد را زادی. همه آفریدگان میمیرند. به گفته فردوسی بزرگ اگر باری آهنینی به پای سپهرت بساید نمانی به جای. ولی هستی و هستی بخش هرگز نمیمیرد. هستی در یک پویش ناایستا هر دم از چهره ای به چهره دیگر می شود ولی نمیمیرد. هستی بخش را هم هرچه دوست دارید نام بگذارید، انرژی یا هر چیز دیگر. من دوست دارم به زبان شیرین و شکرین پارسی آن را خدا بگویم و تا زنده ام
بسیار خواهم کوشید که این زیباترین و اندیشه انگیزترین و دلانگیزترین واژه پارسی را از کام اهریمنی به نام الله رهایی بخشم و به فرزندان خوب میهنم بباورانم که الله خدا نیست. الله بزرگترین دشمن خداست. امرداد با میرندگی در گاهان، یعنی در سروده های اشوزرتوش ورجوند، یکی از فروزه های مزدا اهوراست، یکی از پرتوهای خداوندی است. ولی در اوستای نو در ریخت یکی از امشاسپند بانوان دیده می شود و نامش همواره با امشاسپند بانو خرداد همراه است. امرداد در جهان مینو نماینده پایداری و جاودانگی اهورامزدا و در جهان گیتی یا جهان استومند نگاهبان گیاهان و خوردنی هاست. امرداد و خرداد و سپندارمز گروه سگانی امشاسپند بانوان را می سازند و هر سه نماد مادر خدایی اهورامزدا به شمار می روند. پنجمین ماه سال و هفتمین روز هر ماه به نام این امشاسپند بانو و گل چنبک یا زنبق ویژه اوست. ایزدان رشن و ارشتاد و زامیات یا زمین از یاران و همکاران امشاسپند بانو امرداد و زیریچ دیو گرسنگی یا همین سید علی خامنه ای، یکی از دیوان بزرگ از جنس سید علی خامنه ای، دشمن اوست. در بندهش درباره این امشاسپند بانوی بسیار نازنین و بسیار دوست داشتنی میخوانیم: امرداد بیمرگ سرور گیاهان بیشمار است، زیرا او را به گیتی گیاه خیش است. یعنی گیاهان همه از خویشاوندان او هستند. هر خوراکی که میخورید، هر میوه‌ای، هر گلی که میبویید، بدانید که خویشاوند این امشاسپند بانوست، امرداد. گیاهان را رویاند و رمه گوسپندان را افزاید، زیرا همه دامها از او خورند. همه دامها از این امشاسپند بانو که امرداد است میخورند، چرا او سرور گیاهان است و زیست کنند. به فرشگرد، سوشیانت و نوسازی جهان نیست از انوش از امرداد آرایند. کسی که از راه اندیشه و منش نیک خود را به گامه هوروتات یا خرداد برساند، به امرداد میرسد و جاودانه میماند. میشود فردوسی، میشود زرتشت، میشود کوروش. همچنان که زرتشت و کوروش و فردوسی به امرداد رسیدند و به جاودانگی ها و بیکرانگی های جهان پیوستند. در یشت دوم که هفتن یشت کوچک نامیده می شود، اهورامزدا و امشاسپندان بدین گونه ستوده می شود: اهورامزدای رایومند فرهمند را، امشاسپندان را، بهمن را، اشتی پیروز را که دیدبان دیگر آفریدگان است، دانش سرشتی مزدا آفریده را، یعنی دانش را می ستاییم، دانش آموزشی مزدا آفریده را. ببینید از دو گونه دانش، یکی دانش سرشتی. دانش سرشتی یا دانش غریزی همان است که همه دارند، جانوران هم دارند. کودکی که از مادر زاده می شود بر پایه این دانش سرشتی است که گریه می کند به هنگام درد یا گرسنگی. با چنین دانشی است که می داند پستان مادر را باید مک بزند و خوراک بنوشد یا بخورد. این می شود دانش سرشتی. این را می ستاید و دانش آموزشی را هم می ستاید. هر دو دانش را. اردیبهشت زیباتر را، شهریور را، مهربانی و جوانمردی اندوهگسار درویشان را، سپندارمز نیک را، امرداد رد را، گلدی پرواری و کشتزار گندم سودبخش را، همه اینها را می ستاید. خواهش می کنم این گونه ستایش های دلانگیز را با نوحه خوانی های غم‌انگیز و ایرانسوز و جشن ستیز
و شادی ستیز شیعیان پشت به ارزش‌های میهنی کرده برابر بگذارید تا بدانید که چه بلایی به سر باغ آمد. من پیرانه سر با مهر پدرانه از همه شما پسران و دختران خوب ایرانی که هنوز دل در گرو آموزه های ایران ستیزانه، زن ستیزانه، شادی ستیزانه، زندگی ستیزانه، همه این آموزه های بد پدران مادرانتان دارید که خرد و والامندی خود را در بازار دینکاران اهرمنسرشت گم کرده اند. خواهش میکنم به خود آیید و تا زمانی که همه چیز را از دست ندادید، تا همه چیز این سرزمین تاریخی در این طوفان ویرانگری که اسلام و مسلمانی در سرزمین فرهنگخیز شما پدید آوردند نابود نشده، ایرانتان را از کام اهریمن رهایی بخشید. در نخستین گامه باید بندهای سنگین و تباه کننده جان و خرد را از آموزه های یک آیین بیابانی از پر و پای جان بگشایید و به خویشتن خود بازگردید. شما شاهزادگانید در کاخ پادشاهی پدر شما که فرهنگ ایران است. بهترین خوراک ها و نوشاک ها و پوشاک ها چشم براه شما هستند. این ساندویچ های نیم خورده و گندیده و بدبوی آخوندهای ایران ستیز را دور بریزید. این گونه خوراک ها و نوشاک ها و پوشاک ها در آموزه های آخوندی که بوی گند و پساب میدهند به هیچ روی برازنده بالای بلند شما جوانان خوبچهر و خوشندیش ایرانی نیستند. به خدا اید، به پا خیزید و ایرانتان را از این دامچالی سیه روزگاری و از کام بدخیم اسلام و مسلمانی پس بگیرید. به پا خیزید. در نشست آینده گفتار درباره امشاسپندان را با هم پی خواهیم کرد. پس افشین جان اگه پروانه بدهی سخن رو در همین جا کوتاه کنیم. اگر پرسشی هست با من میتوانید در میان بگذارید و اگر نه بگذاریم برای نشست دیگر. سپاسگزارم، خیلی استفاده کردیم. فقط یک پرسش که میدونم یه نوع نگاهی الان به هر حال بر بخش از جامعه سایه انداخته و اون نگاه این هستش که خب به هر حال اینم نتیجه همین زور ادیان ابراهیمیه، اینکه حق زنها و اون جنس ماده خیلی اچاف شده بهش، خیلی گرفته شده. برای همین برای جبرانش الان یه جور نگاهی اومده که مثلا الان میان میگن که خب چرا این امشاسپندان ایرانی که اینقدر مثلا فرهنگ والاییه، چرا اون 3 تا اولیا مردن از 3 دومی ها زنن؟ پس اینم باز برتری مرد هاست. اینو چی باید جواب بدیم به این صحبت؟ چی بگیم؟ بسیار بسیار دبنگانه است. ببینید اول و آخر نداره. گفتم این پرتو هست، درست مانند خورشید هست که 6 تا شاخه از او برون شده است. برای نمونه میخوام بگم یک درختی است که 6 شاخه از او برون شده است. شما اولی و دومی ندارید. این شاخه ها همه شاخه های یک درختند و پرتوهایی از اهورامزدا. یعنی ما اگر بخوایم اهورامزدا رو بشناسیم چگونه بشناسیم؟ میخوایم الله رو بشناسیم، خب میرویم به سراغ قرآن. خود قرآن گزارش میکند سرشت الله رو: قهار، جبار، مکار، فریبکار، منتقم، ذو منتقم، اینها فروزه ها یا پرتوهای الله هستند. در اینجا با این 6 فروزه، حالا پس و پیش ندارد که این پیشتر این آمده است یا پستر اون آمده است، نه، این امشاسپندان در پی یکدیگر 3 بخش شده است، 2 بخش شده است، 2 بخش ستایی، برای که برابری باشد و در میانه خود اهورامزدا ایستاده است. در میانه یا بالا خود اهورامزدا هستند و این 6 تا اگر میتوانیم بگوییم چینش آنها اینگونه است، یا میتوانیم بگوییم که اهورامزدا در میانه ایستاده است، 3 فروزه در سوی راست، 3 فروزه در سوی چپ. حالا چپ و راستش، آیا دست من، این دست من از این دست من گرامی تر است؟ به باور من اینها بهانه جویی است. نه، چنین نیست. ببینید همین که در زبان پارسی
پدر تو و مادر تو، منظورم از پدر و مادر تنی تو نیستن، پدران تو در گذشته‌های بسیار دور، نشستن و واژه زن رو آفریدند و این واژه زیبا رو دادن به این جنس. حالا شما میخواید بگویید که چرا اهورامزدا چنین کرد؟ آقا به من گفتن مردن، به من گفتن مرد، ولی بیچاره رو از همون آغاز گفتن هیچ هنری از من بر نمی آید جز مردن، تنها هنر من مردن است، ولی هنر او زیستن است، زندگی است، بن زندگی است. این بسنده نیست. دوم، یک فروزه دیگری به او دادن، به او گفتن بانو. بانو یعنی چه؟ یعنی فروغ، روشنایی. کد بانو یعنی فروغ خانه. خب خانه تنها خانه من که نیست که، دهکده خانه من است، روستا خانه من است، شهر خانه من است و کشور خانه من است. پس هنگامی که میگوییم بانو یا کد بانو یعنی فروغ و روشنایی این خانه، یعنی خانه روشن می شود با همسر من، خانه روشن می شود با دختر من. بود و نبود من خانه رو روشن نمی کنه. من باشم، پدرم باشد، برادرانم باشن، پسرانم باشن، خانه روشن نمی شود. همین که دخترم آمد خانه روشن می شود. ببینید اینها دامنه آنچنان فراخ است، دنبال این بهانه ها که نباید گشت. این فروزه ها رو باید یک به یک نگریست. آنگاه میبینیم که چه ارجی گذاشتن نیاکان ما به این جنس که مادر من است، همسر من است، عشق من است، دختر من است، دلبر من است. سپاسگزارم، طبق معمول استفاده کردیم و تا دیداری بعد. بدرود.